انتهای باغ زندگیم، اگرچه ابتدای راهم. نه شاخه ام من پرنده‌ای، نه سایه ام به درد هیچ آبری نخورده است. من آسمان ابریم، ستاره‌ای برای من نمی‌دمد. سیاه ابران باد بوران ستاره دل سالهاست دریا معشوقه تنهاییم بوده است و در گوشش زمزمه کرده ام. جان لیلی بی جان جانم لیلی. سالهاست صدای خاموش خودم بودم، نوای غم‌انگیز خودم، ساز ناکوک آواز خودم. سالهاست با گل پامچال بهار را به خانه آوردم. گل پامچال بیرون بیه فصل بهار. منی که در آستانه 30 سالگی قدر تمام پاییزهای دنیا پاییزم. آه شمع‌های نیمه جان، چطور با لبخند خاموشتان کنم شمایی را که دلگرمی این روزهای منید؟ به بهانه کدام آرزو، کدام رویا که حسرت برآورده نشدنش روزگارم را سیاه نکند. 29 سالگیم که به خاطر پیوستی از تو یک آه مانده و از من قناری بغض کرده صدایی که روی شاخه تنهایی هر شب رو به دریا آواز نداشتن سر می‌دهد. کجاست آغوشی که من باران خورده پرشکسته را به خود بکشد؟ من میتوانم دوباره سبز شوم، میتوانم دوباره به شوق از عشق زمزمه کنم. من میتوانم قناری غمگین گلویم را با ساز و آواز برقصانم. فقط کسی که باید باشد قلب مرا لمس کند. 30 سالگی سلام، اگرچه دوباره آسمان دیدم.